با عرض سلام و درود گرم به شما بینندگان عزیز، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب همونجوری که همه شما عزیزانی که در کارزار 10,000 قدم در روز امسال شرکت کردید در جریان هستین و برای عزیزانی هم که در جریان نیستین، این خبر خوب رو بهتون بدم که کارزار 10,000 قدم ما امسال با موفقیت برای سومین سال پیاپی در ایران و دهها کشور دیگه از اول تا آخر خرداد با موفقیت به سرانجام رسید و تبریک و خسته نباشید میگم به همه شما عزیزانی که با همت بالا و واقعا شجاعتی که میخواد این 10,000 تا رو شروع بکنی و در واقع یک ماراتون پیاده‌روی را با خوبی و با کیفیت خوب به پایان رسوندیم. من هم به نوبه خودم این 10,000 تا را از یک روز قبل از اول خرداد شروع کردم و با موفقیت به پایان رسوندم. هر روز با اینکه کار میکردم از صبح تا شب، هر نحوی که بود 10,000 قدم رو تموم کردم. به هر حال بینندگان عزیز، در کشور ما روش‌های مدیریت سلامت به استاندارد روز خیلی فاصله داره و در کشورهای پیشرفته یکی از بهترین روش‌های مدیریت سلامتی نحوه زندگی سالم هست. و وقتی از نحوه زندگی سالم حرف میزنیم یعنی تغذیه خوب که متاسفانه هزاران مشکل در کشور ما هست به خاطر شرایط اقتصادی، یعنی ورزش خوب که باز خیلی از مردم ما ورزش نمی کنن، یعنی نحوه انجام فعالیت‌های روزانه. خیلی ها باز به خاطر عدم مدیریت خوب مشکلات زیادی را روزانه باهاش مواجه هستند و همچنین مسائل روحی روانی که باز مردم ما تحت فشار زیادی هستند. از طرف دیگه نحوه مسائل درمانی و مدیریت بیماری های مختلف هم در کشور ما با استانداردهای روز دنیا متفاوت است، به این گونه که تا یک آسیب کوچیکی یکی پیدا میکنه یا گچ میبندن یا جراحی میکنن و در کنار این دو روش کلی هم دارو و مواد شیمیایی به این مردم عزیز ما داده میشه. بینندگان، دارو یعنی ماده شیمیایی و ماده شیمیایی هم اکثرا برای بدن مضر هستند. درسته دردتون رو تسکین میدن، یک سری بیماری ها را خوب میکنن، ولی عوارض جانبی داروها خیلی بالاست. همین لحاظ در کشورهای غربی که اکثرا سازنده همین داروها هستند تا حد امکان داروها را به پایین ترین حد امکان آوردن و تجهیز دارو به این راحتی ها نیست. به عنوان مثال شما در هیچ کشور اروپایی و آمریکایی و غیره نمیتونید برین داروخانه و آنتیبیوتیک و مستقیم از داروخانه بدون نسخه پزشک بگیرید، در صورتی که در ایران هر داروخانه بدون هیچ نسخه به شما آنتیبیوتیک میده که یک ماده شیمیایی مضر هست برای بدن، مگر اینکه واقعا لازم باشه. و یا دهها داروی دیگه که در ایران بدون نسخه داده میشه. در اینجاها فقط و فقط یک داروهایی که به اسم پینکیلر هستن یا مسکن در واقع، مثل پاراستامول و استامینوفن و اینجور داروها بدون نسخه به بیمار داده میشه. حتی دیاسپام که در ایران به همین راحتی همه استفاده میکنن، اینجا با نسخه پزشکه و پزشک هم بایستی اون بیمار رو ببینه و معاینه بکنه و اگه لازم شد دارو بدن. به هر حال بحث ما بحث دارویی نیست، ولی بحث فرهنگ سازی هست که خوشبختانه شما همراهان کارزار 10,000 قدم در روز در طی این 3 سال تونستین به دوستان و آشنایان خودتون به این شیوه در واقع با عمل تونستین به بقیه ثابت بکنید که میشه بدن رو سالم نگه داشت با پیاده روی و یا با سایر ورزش هایی که صدها هموطن پیام میدن، میگن من کمر درد داشتم، شونه درد داشتم، این تمرین رو انجام دادم و خوب شدم که در برنامه آتی به اونها هم خواهم پرداخت. در این برنامه امروز میخوام به چند نکته در رابطه با آمارها و نظرسنجی هایی که از تعداد خیلی کمی از شما عزیزان در سوشال مدیا و مخصوصا کانال روز کلینیک تلگرام روز کلینیک انجام دادیم براتون یه سری آمارهای خیلی
کمی را ارائه بدم، هرچند این نظرسنجی ها از نظر علمی تقریبا میتونم بگم چندین ایراد میتونن داشته باشن، ولی باز به ما یک اطلاعات خیلی خوب را میدن و دلیل من از انجام این نظرسنجی ها در طی این کارزار، مخصوصا در این هفته آخر، این بود که یک اطلاعات جزئی از همین عزیزانی که در سوشال میدیا ما را فالو میکنن و جزء کانال روز کلینیک هستن، یه اطلاعات جزئی به دستمون بیاد که ببینیم سطح فعالیت‌های ورزشی و نحوه زندگی سالم در بین ما ایرانیان چطوریه. خب به چند تا نکته از این نظرسنجی ها اشاره میکنم. 3 تا نظرسنجی انجام دادم، یکی در رابطه با اندازه پیاده‌روی، یکی در رابطه با انجام ورزش روزانه و یکی اینکه آیا در کارزار 10,000 قدم در روز شرکت کردن یا نه. اولا که خب میدونیم اعضای کانال روز کلینیک در کشور مختلف دنیا هستند و نمیتونیم بگیم همه اینا تو ایران هستن، چرا که یک ایرانی که در اروپا و استرالیا و آمریکا زندگی میکنه بدون تردید دوستان به خاطر هم نوع شدن و توجهاتی که از جامعه غربی گرفته تغییراتی در زندگیش ایجاد شده و اکثریت ایرانیانی که در خارج هستن، نمیدونم بگم متاسفانه و خوشبختانه، در مقایسه با هموطنان داخل فعالیت ورزشی بالایی دارن و خب طبق آماری که من اطلاع دارم، لیست اعضا و غیره، میدونم که شاید نصف کمتر 1/3 هموطنانی که در کانال روز کلینیک هستن کسایی هستن که در کشور خارجی زندگی میکنن. پس به همین لحاظ توجه من مخصوصا برای ایران بود که ببینم در ایران وضعیت به چه قراره که اونو از راه دور در همین حد تونستیم انجام بدیم. خب نظرسنجی اولی همونجوری که در تصویر میبینید این بود که شما در طی یک روز تقریبا چقدر پیاده‌روی میکنید. در این نظرسنجی 1600 نفر این نظرسنجی را دیدن و 473 نفر اینو شرکت کردن و رأیشون رو دادن و اینم اشاره بکنم که این نظرسنجی رو من در اینستاگرام هم گذاشتم، ولی خب میدونیم که اکثر شماهایی که این برنامه رو میبینید شاید اصلا به سوشال میدیا دسترسی نداشته باشیم. پس این آمار از نظر علمی گفتم اعتبار خیلی بالایی نداره، ولی از همین تعدادی که 473 نفری که تا الانی که برنامه رو ضبط میکنم رأی دادن، 19% گفتن اصلا پیاده‌روی نمی‌کنیم. ببینید این خیلی زنگ خطر واضحی را به ماها به عنوان ایرانی و مخصوصا مسئولین کشور میگه. 17% گفتن 15 دقیقه پیاده‌روی میکنیم. خب میدونیم 15 دقیقه پیاده‌روی تقریبا مثل پیاده‌روی نکردنه، اونم نصفش از سر خونه تا مغازه رفتن و یعنی پیاده‌روی 1-2 دقیقه رو سر هم کردن. احتمالاً گفتم 15 دقیقه و خیلی هم احتمال داره که بگن همون پیاده‌روی تو خونه بالا پایین رفتن حساب کردن. گفتم خب من حداقل 15 دقیقه راه میرم. پس به طریقی میتونیم بگیم این 15% هم جزء اون افرادی هستن که پیاده‌روی نمی‌کنن. خب ببخشید 17%. اگه 17 و 19 رو با هم جمع بکنیم اون 37% مردم ما گفتن پیاده‌روی نمی‌کنیم. یه جورایی با اون 17% و 19% با هم جمع بکنیم. ببینید این خیلی آمار بالاییه و جالبه در اینستاگرام که من این نظرسنجی رو گذاشتم 40% بود. در واقع 40% مردم ما اصلا پیاده‌روی نمی‌کنن و این جای تأسف داره بینندگان عزیز. همونجوری که در برنامه‌های قبلی گفتم ما در تحت هر شرایطی میتونیم حداقل نیم ساعت 1 ساعت پیاده‌روی بکنیم و پیام‌هاشو میخونم که از خود هموطنان ایرانی در برنامه آینده اینو خواهم گفت. بارها شده یه عده‌ای پیاده‌روی کردن و نتیجه‌شو دیدن. 1% گفتن 30 دقیقه پیاده‌روی میکنیم و 13% گفتن 45 دقیقه. من عمدن این یه ربع به یه ربع اندازه زمان بندی رو گذاشتم که یکم واضح‌تر و راحت‌تر بشه برای شما عزیزان که رای میدین، ولی اگه باز بخوایم گروه بندی بکنیم اینجا در واقع 30 دقیقه و 45 دقیقه تو یک کاتگوری میافتن.
خب در این کاتگوری میتونیم بگیم که حدود 34% از مردم ما روزی حدود نیم ساعت تا 45 دقیقه پیاده‌روی میکنن که این قابل قبوله و خیلی خوبه. و 1 ساعت پیاده‌روی رو گفتن 15% و 6% گفتن 1 ساعت و نیم. اینجا دیگه 2 ساعت هم گفتن 2%، بیشتر از 2 ساعت هم 7%. جالبه این بیشتر از 2 ساعتی ها تقریبا دقیقا همون همراهان کارزار 10,000 قدم هستن که چند تاشون رأی دادن و 32 نفر هستن که گفتن ما بیشتر از 2 ساعت پیاده‌روی میکنیم. این بیشتر از 2 ساعت و 2 ساعت و 1 ساعت و نیم بینندگان باز در یک کاتگوری هستن که اگه جمعشون بکنیم 8 و 7 15% مردم ما در حد استاندارد پیاده‌روی میکنن و اون 1 ساعت هم بهش اضافه بکنیم 30%. پس ببینید باز به همون نظراتی که بوده 40% گفتن پیاده‌روی نمی‌کنیم یا 15 دقیقه، یه 30% هم گفتن ما 1 ساعت بیشتر پیاده‌روی می‌کنیم. اگه بخوایم 2 تا گروه بندی بکنیم در واقع میتونیم بگیم 30% مردم ما از جمعیت 80 میلیونی به اندازه استاندارد پیاده‌روی میکنن که این مایه تأسفه واقعا. پس این اندازه پیاده‌روی روزانه به ما خیلی نکات رو یادآوری میکنه و این عزیزانی که کمتر از 1 ساعت پیاده‌روی میکنن یا دیگه خیلی حد بالاشو بگیریم نیم ساعت و 45 دقیقه به پایین، واقعا بایستی اینو بدونن که 10 بیماری اضافه وزن، دیابت، قند خون، فشار خون، بیماری‌های قلبی، نورولوژی و ماسکولواسکلتال یا دستگاه اسکلت حتما به سراغتون خواهد اومد. پس در این شکی نکنید. امیدوارم که شما عزیزان پیاده‌روی رو در برنامه روزانه خودتون قرار بدین و حداقل نیم ساعت پیاده‌روی بکنید. اینم اضافه بکنم که واقعا از همه شما عزیزانی که این زحمت رو کشیدین رأی دادین خیلی تشکر میکنم. هستن متاسفانه هموطنانی که دیدن ولی یک زحمت نکشن یک دکمه رو فشار بدن. اینها احتمالاً جزء همونایی هستن که پیاده‌روی نمی‌کنن و الا کسی که پیاده‌روی بکنه یه دقیقه همچین نظرسنجی توجهش رو به خودش جلب خواهد کرد. نظرسنجی بعدی این سوال مطرح شده که آیا شما به طور منظم ورزش می‌کنید؟ اینجا هم من توضیح داده شده که منظور از ورزش یعنی از پیاده‌روی ساده روزانه گرفته تا هر نوع ورزش دیگر گروهی یا فردی. کلا هر نوع ورزشی که شما انجام میدین و این مورد سوال قرار دادیم که باز در طی این 2 هفته 486 نفر رأی دادن و جالبه که باز اینجا هم 150 نفر یا 31% گفتن خیر. واقعا آفرین به شماها، به این عزیزان. 31% مردم ما اصلا ورزش نمی‌کنن. ببینید 1/3 کشور ما اصلا ورزش نمی‌کنه و البته میگم باز این نظرسنجی ها خب یکی ورزشی میگه شاید در کنارش 7 ساعت فعالیت فیزیکی انجام میده. میگم این نظرسنجی ها ایراد داره. بینندگان نظر علمی من اینو اعلام میکنم ولی باز هم کافیه که زنگ خطر رو به ما اعلام بکنه. پس 31% گفتن خیر اصلا هیچ ورزشی انجام نمیدیم. 19% گفتن بله 1 تا 2 بار در هفته ورزش میکنن. باز دستشون در نکنه، عالی. و 30% گفتن بله 3 تا 4 بار در هفته ورزش میکنن و هر روزم 20%. در واقع اون 30% 3 تا 4 بار در هفته و 20% رو که با هم جمع کنیم میشه 50%. و جالبه که اگه ما این نظرسنجی رو با نظرسنجی قبلی که آیا پیاده‌روی میکنید یا نمیکنید و نظرسنجی بعدی که در کارزار شرکت کردین یا نکردین بغل هم بذاریم، چون هر سه تاش به اندازه ورزش و فعالیت‌های روزانه میرسه، یه جورایی هر سه تا با هم میتونن همدیگه رو تایید بکنن و این نقطه قوت این سه تا نظرسنجی که من با هدف اینو سوالات مطرح کردم. و اینجا 50% مردم ما گفتم ما 3 تا 4 بار در هفته یا
هر روز ورزش میکنیم. در نظرسنجی قبلی هم همونجوری که گفتم 40% تقریبا گفتن هیچ پیاده‌روی نمیکنن. ببینید یه جورایی با هم همخونی میکنن. این نکته خیلی حائز اهمیتیه و اینجا هم باز بایستی مسئولین از وزارت بهداشت و پزشکی ما که متاسفانه امیدی نیست و انصاری هم نمیشه داشت وقتی یک عده بسیجی اونجا نشستن برای مردم تعیین تکلیف میکنن، نمیشه انصار داشت. ولی از شما مردم عزیز و همکاران رشته های پزشکی، پیراپزشکی، روانشناسی، دندان پزشکی و تمام رشته های پزشکی این خواهش دارم که شما هر کدومتون اگه یک ماه به هر بیماری که میاد به مطب‌هاتون یا بیمارستان یا هر جایی، حتی خانه سالمندانی که هستین، هر خونه بهداشتی که هستین، هر کادر درمانی برای یک ماه تصمیم بگیره به تمام بیماراش بگه شما روزی نیم ساعت پیاده‌روی کن، شما هفته 2-3 دفعه نیم ساعت ورزش کن. باور کنید کار 10 تا وزارت بهداشت رو شما همه با هم انجام خواهیم داد. متاسفانه 3 سال من این کارزار رو با همکاری 10 هموطن غیر کادر درمانی که با شور اشتیاق هر روز تعداد قدم‌هاشون رو شیر کردن، هر روز پیام دادن، انجام دادیم طریق از یک ساپورت اصلی کادر درمان. متاسفانه این کشور و مسئولینش کاری کردن که کادر درمان هم به این مسائل اهمیت نمیده، در صورتی که از نظر اخلاق حرفه‌ای، از نظر کدهای پروفشنالیسم، وظیفه کادر درمان توصیه به سلامت زندگی کردن، وظیفه کادر درمان انجام چنین نظرسنجی های، وظیفه کادر درمان توصیه به پیاده‌روی. ولی متاسفانه در پیام‌های برنامه بعد خواهم خوند 10 بیمار پیام دادن که گفته من یک زانو دردی دارم، دکتر گفته اصلا پیاده‌روی نکن، کمردرد دارم گفته اصلا پیاده‌روی نکن، برخلاف تمام گایدلاین ها و استانداردهای روز دنیا. حالا تعدادشون شاید 5% باشه، من نمیدونم، از همونو هم نظرسنجی ما نداریم. یکی از دلیل هایی که در کشور ما مسئولین به فکر آمار برداری و انجام یک سری مطالعات علمی نمیشن، نکته ضعفاشونه. بینندگان عزیز، هر نظرسنجی که بگیرن به ضررشونه، به هر همین اینجور مسائل انجام نمیدن چون نکته ضعفاشون و عدم مدیریتشون نشون داده میشه. پس به همین خاطر شما کادر درمان عزیز، شما هموطن عزیز، خودتون باید به فکر سلامتیتون باشین، چون از نظر سیستم حکومتی کسی به این اهمیت نمیده. هرچند طبق یه سری کلیپ‌ها و چیزایی که آدم میبینه، خود همین مسئولین که به فکر سلامتی شما نیستن بهترین مربی ورزش و بهترین باشگاه‌ها و کوهنوردی‌ها و قرق میکنن کورو که آقا بره پیاده‌روی بکنه، ولی شما نمی‌کنید. به هر حال مسائل زیاده. یکی از عزیزان وقتی این برنامه کارزار 10,000 قدم رو دید داشت به من گفت مردم اینجا باید نونم داشته باشن بخورن که پیاده‌روی بکنن و اونجا بود که من واقعا زبونم بند اومد. میدونم خیلی ها واقعا به خاطر شرایط اقتصادی نمیتونید ورزش بکنید، به جای اون 1 ساعت ورزش میرین 1 ساعت کار میکنید، 1 ساعت مسافر کشی میکنید. من اینا رو میدونم بینندگان، ولی چاره نیست. شما در حتی شده 1 ساعت از خوابتون کم کنید ورزش بکنید، 1 ساعت از تلویزیون نگاه کردنتون کم کنید ورزش کنید، 1 ساعت از کار متفرقتون کم کنید ورزش کنید. بالاخره این وقت هم همه با همه شرایط اقتصادی بد خیلی از شماها این 1 ساعت ها رو به تخصیص میدین دیگه، درسته؟ پس حرف من، نکته من اینه، شما اونا رو کم کنید، یه فیلم نبینید از این سریال های ببخشید افتضاح حکومتی، چقدر ببینید، ورزش کنید. نظرسنجی آخرم که سوال این بود که آیا در کارزار 10,000 قدم در روز خرداد ماه امسال شرکت کردید یا نه؟ 21% گفتم بله، روزی 10,000 قدم پیاده‌روی کردم و 44% گفتم بله در حد توان پیاده‌روی کردم، 21% گفتن خیر و 14% گفتن از این کارزار اطلاعی نداشتم. ببینید بینندگان عزیز، این برنامه هر چقدر خوب باشه، هر چقدر موفق باشه، باز میلیون ها نفر در ایران اطلاعی ندارن. برای همینه که من همیشه
در برنامه ها از شما خواهش میکنم اطلاع رسانی کنید. همینجور که من وقت میذارم برای شماها به شما توصیه میکنم، شما هم میتونید اینا رو منتقل کنید. عزیزانی که پیاده روی نمیکنن اصلا واقعا سلامتیشون در خطر، بیماری های زیادی در امسالشون خواهد بود. اینجا هم بخوایم باز یک جمع‌بندی بکنیم، یک جورایی به همون دوتا نظرسنجی قبلی میرسیم که نصف مردم تقریبا ورزششون میکنن و حدوداً بگیم نصفش هم اصلا ورزشی نمیکنن. اینه که دوستان من خواستم با انجام این سری نظرسنجی با کم و کاست‌های مختلف به شما نشون بدم که تقریبا نصف مردم عزیز ما هیچ اطلاعی از ورزش و فعالیت ورزشی ندارن، انجام نمیدن و امیدوارم که شماها با همت بالا و اطلاع رسانی و همچنین با خواهشی که در اعضای کادر درمان هنوز یک کم همت و غیرت ایرانی را جمع کنند و به فکر سلامتی مردم و جامعه باشیم. ماها مسئولیم همکاران عزیز. شمایی که میبینی این نظرسنجی رو از کنارش میگذری و میگه خیلی خوب ولش کن فلانی درست کرده من اهمیت ندم بهش، شما باز خودت درست میکردی اینو. هر کادر درمانی مسئوله. حالا این یه مثاله. به جای تجویز این همه دارو، به جای توصیه به جراحی ها، به جای توصیه به استراحت که غیر علمیه، در اکثر مواقع توصیه به ورزش، فعالیت های فیزیکی درست و نحوه زندگی سالم بکنید که اینها استانداردهای روز دنیا هستن که توسط مقالات ثابت شدن، توسط تحقیقات صدها متخصص و کارشناس در سراسر دنیا این توصیات داده شده و گایدلاین ها اینو میگن که بارها اینجا براتون خوندم. خب به هر حال امیدوارم این برنامه هم مورد توجه شما قرار گرفته باشه. باز هم تشکر خاصی میکنم از همه شما عزیزانی که همراه من و با همت بالایتون در این یک ماه روزی 10,000 قدم پیاده روی کردین و مخصوصا توجه خاصی از عزیزانی که در حد توان پیاده روی کردن، اون هم خیلی باعث افتخار بود و امیدوارم که شما عزیزانی هم که اصلا پیاده روی نمی‌کنید از فردا شروع کنید. همیشه ما باید این کارزار رو داشته باشیم و من تصمیم گرفتم که این کارزار پیاده روی 10,000 قدم در روز در خرداد ماه را تا آخر عمرم انجام بدم. حالا چه یک نفر باشم چه 80 میلیون. امیدوارم روزی برسه که خرداد ماه بشه ماه سلامتی در کشور ما و همه با هم بتونیم این فرهنگ سازی رو بکنیم که همه مردم ایران در طی خرداد ماه هر روز پیاده روی بکنن. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. شب و روز خوش. خدا نگهدار.